میخواهم داستانی را برایتان تعریف کنم که با درد آغاز شد. از میان جنگ گز شد و با معجزه های از خداوند به پایان رسید. صدای غرش رادی در آسمانی صاف. این داستان من آرتور و برادر دوقلویم آرایک است و آن را همانطور که از شاهدان عینی شنید هم برایتان بازگو میکنم. همو چیز از روز تولدمان شروع شد، زمانی که پزشکان به مادرم گفتند که برادرم زنده نخواهد ماند. اما به لطف ایمان مادرمان او نه تنها زنده ماند، بلکه هو به مردی سالم و قوی تبدیل شد. متاسفانه رابطه ما به آن اندازه قوی نبود. من اغلب او را آزار میدادم و حتی میزدم. رابطه ما آنقدر تیره شد که حدود سالهای 1980 و 1990 برادرم تصمیم سختی گرفت. او تصمیم گرفت به جبهه برود، نه فقط برای کشورش بلکه برای فرار از من. بعدها فهمیدم که در آن روزها دعای دردناک در قلبش زاده شده بود. خداوندا بهتر است من در جنگ برای ملتم بمیرم تا به دست برادرم آرتور. به این دعا او یک عهد نیز اضافه کرد. ای خداوند، اگر مرا زنده بازگردانی و آرتور را نیز به خودت مؤمن گردانی، تمام زندگیم را وقف خدمت به تو خواهم کرد. او رفت. سالهای 1990 و 1994 بود. من آن روز آنجا نبودم، اما بعدها برادرم و بچه های محلهمان بارها آن داستان فراموشن شدنی را تعریف کردند. آرایک به خانه بازگشته بود، در حالی که پایش زخمی بود. هوا صاف، آبی و آفتابی بود. وقتی بچه های محل دیدند که برادرم را از ماشین پیاده میکنند، هم دور و جمع شدند. یکی از پسرها با چهرهایی که از شادی میدرخشید به آرایک رو کرد. آرایک معجزه را شنیدهای؟ برادرت آرتور ایماندار شده است. برادرم که مرا به عنوان کسی می شناخت که او را عذاب میداد، با ناباوری پاسخ داد: این غیر ممکن است. از او ایماندار در نمی آید. و درست در همان لحظه، در آن روز صاف و آفتابی، زمانی که حتی اسری از ابر در آسمان نبود، همه صدای غرش قدرتمند و وحشتناک رعد را شنیدند. پسرانی که جمع شده بودند با ترس به یکدیگر نگاه کردند. این چه صدایی بود؟ آنها فقط صدای رعد را شنیده بودند، اما برادر من خیلی بیشتر شنید. برای او در آن صدای خداوند تنین انداز شد که عهدی را که سالها پیش بسته بود به او یادآوری میکرد. چهرهاش رنگ پرید و با احترامی عمیق گفت: این رعد نبود، این خدا بود که صحبت میکرد. او فهمید که خداوند به او میگوید: من هر دو خواستهات را برآورده کردم، تو را زنده بازگرداندم و آرتور را فرزند خود ساختم. اکنون نوبت توست که به عهدت وفا کنی. و آرایک به عهدش وفا کرد. از آن روز به بعد او زندگی خود را وقف خدا کرد و تا به امروز با تمام خانوادهاش در ارمنستان به این خدمت ادامه میدهد. سالهای زیادی گذشت شد. من و خانواده هم اکنون سال است که در آمریکا زندگی میکنیم و امسال در سال 2025 با یادآوری مسیری که پیمودهایم تمایلی مقاومت ناپذیر از سوی خداوند در درونم به وجود آمده تا همه اینها را به یک آهنگ تبدیل کنم. آهنگی درباره ایمان مادرمان، سرنوشت ما برادران دوقلو و رحمت بیکران خداوند. آرایک برادر عزیزم، امروز میخواهم در برابر همه از تو برای تمام دردی که در دوران کودکی و جوانی مان به تو دادم طلب بخشش کنم. دعای تو و معجزه خداوند نه تنها زندگی تو را نجات داد، بلکه زندگی مرا نیز تغییر داد. از تو برای عشق و بخشش سپاس گزارم. هدف از تولد این آهنگ یکی است و آن همچنین هدف نهایی تمام زندگی من است. هر کاری که میکنم، چه نفس بخشم یا بازدم، زندگی کنم یا بمیرم، باشد که فقط سرورم عیسی مسیح دیده و جلال یابد. باشد که کسانی که این داستان را میشنوند عاشق و شوند به سوی او بازگردند و توبه کنند. اگر تو که این داستان را میشنوی احساس میکنی که خدا با قلبت صحبت میکند، اگر میخواهی بخشش و عشق او را بپذیری، این دعا را بعد از من تکرار کن: پدر آسمانی، به نام عیسی مسیح به سوی تو میایم. اعتراف میکنم که گناهکارم و به بخشش تو نیاز دارم. ایمان دارم که عیسی برای گناهان من مرد و زنده شد. قلبم را باز میکنم و عیسی را به عنوان سرور و نجات دهنده خود میپذیرم. برای نجاتم از تو سپاس گزارم. آمین. و دقیقاً برای همین هدف بود که این آهنگ متولد شد. خداوند تو خانهات و کشورت را برکت دهد.
اتاقی تاریک، دیوارای بیمارستان، حرف دکتر حکمی زد این بچه زیاد زنده نمیماند مادر، او را اینجا بگذار سرنوشت تلخ است. اما در چشمان مادرم نوری دیگر میسوخت، آتشیمان قوی تر بود، تو را در آغوش گرفت و زمزمه کرد پسرم، تو را به خانه میبرم، خدایم تو را حفظ خواهد کرد. آرایک برادرم، تو شاهدی زنده هستی که کلام خدا حقیقت نهایی است. تو از سایه مرگ به زندگی آمدی تا در خیابانها قدم بزنی و انجیلا بیاوری. زندگی تو آهنگی است که خداوند را جلال میدهد، برادر دوقلویم قهرمان ایمان من. سالها گذشت، زخمای کودکی ناپدید شد، خداوندت شفا داد، تو را با قدرتی نامس کرد. امروز ایستادای قوی، سالم و پرتوان در کنارت همسریست، همراهی که خدا داده، دو دختر یک پسر، خانه پر از خنده شد، سپس نوها آمدن، زندگیات با عشق تاجگذاری شده، تو بیرون میروی با آتشی سوزان در قلبت، بیباکانه به هزاران نفر دربار مسیح میگویی. آرایک برادرم، تو شاهدی زنده هستی که کلام خدا حقیقت نهایی است. تو از سایه مرگ به زندگی آمدی تا در خیابانها قدم بزنی و انجیل را بیاوری. تو به جنگ رفتی در حالی که به خداوندا می کردی، خداوندا مرا زنده بازگردان و آرتور را با عشق خود نجات بده، و من تمام زندگیم را وقف تو خواهم کرد. تو به خانه بازگشتی و من دیگری ماندم، و خدا پاکت را به یادت آورد، باشد که این شهادت تا ابد باقی بماند، که خداوندت شفا میدهد، خداوند زندگی میبخشد. آرایک برادرم، زندگی تو جلال برای خداست، تو شاهدی زنده هستی برای عشق بیکران.